مجموعه آموزشی روز نه نقره میفروشه نه نقره میخره. چرا راجع به نقره پست آموزشی میذاره؟ سال 99 بود. دقیقاً یادمه اوایل کووید 19 بود. در بازار جهانی فعالیت میکردم. سر و صداش در اومده بود. اثرات قیمتیش رو تو اقتصاد داشت پیشخور میکرد به شکل فوق‌العاده افراطی، چون کسی از تبعاتش خبر نداشت. فقط میگفتن به زودی یک بحران جهانی قراره شکل بگیره. زمانی که بحران شکل میگیره، دلار ایندکس تقاضا براش زیاد میشه. دلار تبدیل به یک ریزرو میشه، ریزرو کارنسی، یک ارز امن میشه. همه میافتن به خرید دلار. چرا؟ چون میگن رکود میشه، قیمت کالاها به شدت کاهش ارزش رو تجربه میکنه. به دو جهت: عرضه توسط کسانی که کالا رو دارن، عدم تقاضا به تبع رکود اقتصادی که کاهش تولید ایجاد کرده. کاهش تولید منجر به افزایش بیکاری میشه. افزایش بیکاری منجر به کاهش درآمد میشه، کاهش مصرف و کاهش تقاضا. میفته توی زنجیره خیلی بد. بانک‌های مرکزی دنیا ترسیدن، خیلی سریع سیاست انبساطی پولی رو در پیش گرفتن به صورت خیلی افراطی. در بازار جهانی کاهش نرخ بهره یا افزایش نرخ بهره 25 صورت میگیره. اما اوایل کووید 19 چون آثار احتمالیش رو خیلی سنگین برآورد میکردن، 0.5%، 1%، 75% شروع کردن به کاهش اینترست ریت. نرخ بهره رو به شدت کاهش شدن. بازار جهانی کاملا گارد رکودی گرفت. قیمت‌های عجیب غریبی در کالاها شما ملاحظه می‌کردید. مثلا نقره جهانی رسید به 11 دلار، 12 دلار. طلای جهانی به تبع اینکه باز هم یک کامودیتی ریزروه، قیمتش خیلی افت پیدا نکرد. 1750 دلار، 1450 دلار، 1500 دلار، این هول و هوش بازی میکرد. یعنی 100 دلار 200 دلار کاهش ارزش رو تو طلا هم ما تجربه کردیم تو اون سالا. اما همه میدونستن که طلا ریزرو اصلیه. دلار تو شرایط بحران خیلی جهانی ریزرو شده. بعدش که سایه ناامنی برچیده بشه، طلا جای خودش رو خواهد گرفت. درنچه جزء کالاهایی بود که کاهش ارزش کمی تجربه کرد. مثل جهانی آلومینیوم و اکثر کامودیتی ها مثل سنگ آهن تماما کاهش ارزش رو تجربه کردن. بنده به دوستان نازنینم، دانشجویان نازنینم، یکی از دانشجویان گلم اطلاع دادم: امیر عزیزم، من شمال هستم، دسترسی بازار تهران ندارم. احساس میکنم نقره تو کف تاریخیشه. کما اینکه نفت برنت هم ما قیمت 10 دلار و 11 دلار داخلش دیدیم، کما اینکه قراردادهای آتش منفی شد و خیلی کار مارجین شدن. قیمت نفت عجیب غریب ما دیدیم تو اون سالها، نوسانای وحشت، اصلا گویی که انگار دنیا داشت تموم میشه. که اونجا تو بازار جهانی فعالیت میکردیم، نفت 80 دلار سرویسود کردیم. نقره رو به صورت فیزیکی، چون لوریجش بسیار بسیار بالاست و خطرناکه تو بازار جهانی، به امیر حسین عزیزم گفتم: امیر حسین عزیزم، ببین بازار تهران قیمت چنده؟ گفتش: استاد جان، قیمت گرمی 5000 تومان، معادل کیلویی 5 میلیون تومانه. بنده تصمیم گرفتم که نقره رو اونجا سرمایه گذاری بکنم. پول مازادم رو سرمایه گذاری کردم و تشخیص دادم که رشد نقره از طلا بالاتره. هر آنچه که طلا داشتم رو تبدیل به نقره کردم. و بسیار از این کاری که انجام داده بودم خوشحال بودم و بسیار توسط اطرافیان و کسانی که بهشون توصیه میکردم مورد عنایت واقع شدم. که چی تو سر دکتر مالی خورده که این کار رو داره میکنه؟ چرا؟ نقره برای من خیلی ارزشمنده که نه تنها یک فلز ارزشمند جهت سرمایه گذاری که رشد بالاتر نسبت به طلا داشته، علت اصلی که من خیلی دوستش دارم و لذت میبرم ازش این هستش که یکی از بت‌های فکری مالی من در زندگی بوده که برش غلبه کردم. یک بت مالی که طلا همیشه بهترین فلز جهت سرمایه گذاری برای شخص بنده به این گونه نبوده، نقره از طلا بالاتر بوده.
و این بت فکری رو من شکوندم و بازده خیلی خوبی رو کسب کردم. برای همین انقدر نقره رو دوست دارم. برای این انقدر بازار سهام رو دوست دارم که من در دوران نوجوانیم هر آنچه درآمد و عایدات و هدیه و کالا و انواع اقسام چیزها رو گرفتم، همه رو دادم سهام خریدم. تو بدترین شرایط و بدترین ریسکا سرمایه گذاری رو بورس کردم. این بت سرمایه گذاری در بازار بورس درست نیست رو تو 28 سالگیم با بازنشستگی در بازار بورس شکوندم. درآمد سود سهام ایجاد کردم 5 برابر حد اکثر حقوق دولتی تو اون سال بود. این برای من یک بازار جهت کسب سود نیست، این محل عشق منه، زندگی منه، یکی از بت‌های فکری مالی منه که من برش غلبه کردم. برای همین نقره و سهام رو اینقدر دوست دارم. من تو بازار ملک، تو بازار زمین سرمایه گذاری خوبی کردم، بازاری خیلی خوبی کسب کردم، بسیارم این بازار رو دوست دارم، ولی علاقه من نسبت به نقره و نسبت به سهام بالاتره. چرا؟ چون بر حسب آموزش، تربیت، محیط، فرهنگ، این دوتا سنتیمنتشون مثبت نبوده، در صورتی که من در بازار سهام بالای 1 دهه تجربه دارم و در حال حاضر که شرایطش بده میتونم فرصت سرمایه گذاری سود پیدا کنم. در بازار نقره که خرید و فروشش بسیار سخت هستش، به راحتی میدونم کدوم مدلش رو بخرم، از کی بگیرم، از کی بفروشم، به کی بفروشم، چی کار بکنم، کجا بخرم، کجا بفروشم. بلدم بازدهی بالاتر نسبت به طلا کسب بکنم رو نقره. پس ما اینجا نه نقره میفروشیم نه نقره میخریم، اما علت اینکه این رو آموزش میدیم و ترویج میدیم این هستش که شما بتونید به عنوان یه سمپل با بت‌های فکری مالی زندگیتون غلبه بکنید و بجنگید. اگر دیدگاه شما این هستش که حتما باید کارمند باشید، برید وام بگیرید، خونه قسطی، ماشین قسطی و این لایف استایل رو انتخاب بکنید، اگر برای شما خوبه ادامه بدید، اگر نه این بت رو بشکنیدش. اگر گرفتن وام برای شما یک بت هستش که نباید من بدهکار باشم، این یه بت مالیه، اینو باید بتونید بشکنید، وام بگیرید، سرمایه گذاری بکنید، اقساطشو پرداخت کنید، دارایی رایگان از هیچ ایجاد کنید. این مصداق قشنگیه. حالا امروز که دارم نگاه میکنم میبینم قیمت نقره شده $32، قیمت اونس جهانی طلا شده $2650. شما $1500 که حساب بکنی مشتری بشی، میزان رشد طلا 75% بوده، میزان رشد نقره تقریباً 3 برابر بوده، میزان رشد مس جهانی 150% بازدهی داشته. حالا من سرمایم تو بورس، تو سهم فبا هنر 150% به بالا بازدهی گرفتم، سرمایم تو نقرم 3 برابر شده، سرمایه طلام بسیار بسیار کم بوده که بازدهی از دست ندادم. من سود اقتصادی رو کسب کردم، بازدهی بالاتر از طلا بوده. حالا این یه بت فکری سنگینیه تو جامعه ایرانی. چرا؟ اعتقاد نداره به نقره. چرا؟ چون نقره رو نرفته درستشو بخره، که نرفته ساچمه‌ای بخره. نقره ساچمه‌ای کارمزد نداره. امروز $32 نقره، دلار 63,000 تومنه. یه سری کجا داشتی 2 تا نون اضافه، گرمی 64,800 تومنه. الان زیر 60 میلیون تومن خرید خیلی خوبیه. شما الان میری خرید میکنی زیورالات، گرم امروز 64,500 64,800 تومنه، شما میری گرمی 150,000 تومان 200,000 تومان نقره میخری. بعد موقع فروش میگه نصف این قیمت هم ازت نمیخرم، بعد میگه نقره به درد نمیخوره. اشتباه رفتی خریدی، از آدم اشتباه خریدی. شرکت تولید کننده ایرانی اونس نقره تولید میکنه، هیچ ایرادی نداره. قیمت اونس امروز چنده؟ $32 ضرب در 63,000 تومان 2,016,000 تومانه. تو سایتش میرم بخرم 2,600,000، بهش زنگ میزنم ازم چند میخری؟ میگه 2 میلیون تومان. خب نمیخرم. 25% برای چی باید من کارمزد بدم بابت خرید نقره؟ نمیخرم. زنگ میزنم بازار، آقای فلانی نقره ساچمه‌ای چنده؟ میگه 64,800. میگم من 10 کیلو دارم، چند میخری؟ میگه 64,500. از این آدم میرم معامله میکنم میخرم. کارمزدش منطقیه، مثل طلاست. پس کارمزد نقره بالاست برای کسی که بلد نیست، بالاست. برای کسی که بلده چه مدل بگیره، چی بگیره، از کی بگیره، کجا بالاست؟ بسیارم راحته. نقشه‌بندی این نقره‌ای که اینجاست با یه تلفنه.
زنگ میزنم اینا رو دارم بیاید از من بخرید، میان اینجا برمی‌دارم میبرم به حساب میریزن تموم میشه. پس نکته مهم اینه اعتبار درست بکنید. اعتبار رو حرف که میزنی باید پاش وایسی. روابط حسنه درست کنید، انسانای ارزشمند به دست بیارید، اون میشه دارایی اصلیتون. نه اینکه ای بخوای گرون بندازی دلا پهنا ارزون بخری، دوره دلا پهنا به یکی دیگه دلا پهنا بفروشی ارزون بخری، مفخری کنی دلا پهنا بفروشی، میشه یه کاسب ناموفق. و از اون طرفش هم من مصرف کننده که میخوام سرمایه گذاری بکنم باید دنبال کاسب خوب باشم و رابطه خوب به دست بیارم و اعتبار رو نزد اون ایجاد کنم. طلا تو هر اسکیلی بخوام تلفنی، نقره تو هر اسکیلی بخوام، سهام بخوام بخرم خودم بلدم بخرم، زمین، خونه، ماشین، هر چی بخوام برادرای گلم هستن تلفنی میخرم. این اعتباره، این قشنگه، این دارایی اصلی منه. مطلب بعدی، نقره نمیشه زیاد بخری چون حمل و نقلش سنگینه، سخته. الان 1 کیلو طلا، الان همین اگه طلا باشه 5 میلیارد و 300، ولی نقرهش مثلا میشه 70 میلیارد. خب این نمیتونید زیاد بخرید از این. اگه بخوای زیاد بخری نگهداریش سخته، 4-5 تا صندوق امانات سایز بزرگ باید بری پر کنی. اگه مشکل نداری بسم الله. اگه مشکل داری حواست باشه این نقره چون ارزونه هر کیلوش نسبتش به دلار تقریبا 80، 2650 تقسیم بر 32 82، ضریبش 80، یعنی طلا 80 برابر نقره قیمت داره. نگهداریش سخته تو حجم بالا و اصلا حجم بالا نبایدم بخری. چرا؟ من یه پورتفوی دارایی دارم، من ملک دارم، سهام دارم، زمین دارم، طلا دارم، نقره دارم، آهن پاره، آهن قراضه، یالان کوین، لاب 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 لاب. من اومدم تو بودجه‌ای که برای اینجا اختصاص دادم که من درصد کمی هست به تبع اینکه ریسک رو بالا ارزیابی نمی‌کنم که این درصدش هر کی بنا به تشخیص خودش میتونه با دکتر مالیش مشورت بکنه، این درصد رو میام میذارم برای نقره و دیگه قرار نیست جابجاش بکنم. جاشو صندوق امانات بانکه، نه این مجموعه آموزشی روز دنبال اینا، جاشو صندوق امانات بانکه میذارم اونجا. هر وقتم بخوام میام ورشو میذارم، آموزش میگیرم، رستوریشو میگیرم، پستشو میگیرم، تموم شده رفت. نه میفروشم نه میخرم. سود سهامم هم گرفتم، بازنشستم هم شدم، تموم شده رفته. نه نیازی به کسی دارم، نه نیاز به معامله کردن کالایی دارم، نه چیزی. سود سهام خدا حفظ کنه، خدا نگه داره حسینا رو، فبا هنر و شدوس و شکربر و نوری جان و بوعلی و فارس و فولاد و فامیلیو، اینا سالانه سود سهام واریز میکنن، نیلبکمون رو میزنیم. ما هم آدم ساده زیستی هستیم، مشخصه. ساده زیستی میکنیم، نیاز به حرص طمع کردن اینو بگیرم 60 تومن بفروشم 70 تا، اصلا به خاطر 10 میلیون و 10 میلیارد و 5 میلیارد و اینا ذهن خودمو درگیر. عشق من آموزش رسالت و وظیفه‌مه. هر آنچه میدونم رو در دایره اخلاص خدمت شما تقدیم حضور میکنم. بزرگوارانی که این کامنت میفرمایند نقره داره میخواد بفروشه، میاد آموزش میره فلان میکنه، اشتباه میکنن. بزرگوارانی که تاکید میکنن این معلوم نیست میخواد چیکار بکنه، چه هدفی داره، چه پلانی داره، اشتباه میکنند. سو و نیت افراد رو شما میتونید خیلی راحت بر حسب گذر زمان متوجه بشید. نیازی نیست تلاش فکری بکنید. زمان که بگذره واقعیت یک موضوع برای شما مشخص میشه. پس نقره رو شمشش رو خواستی بگیری تا 10% گرونتر، زیر 60 میلیون تومان ساچمه خوبه، زیر 65 میلیون تومان همین امروز مهر 1403 گزینه خوبیه. از 17 میلیون تومان تو دوره مسیر سوساز هم تو داریم توصیه میکنیم. اگه میخوای به صورت اونس بگیری گرون بهت میدم ولش کن، زیر 2200 زیر 2300 گزینه خوبیه هر اونسش. سراغ سکه های عتیقه و نمیدونم لوکس و کلکسیونی و اینا هم نمیرید، دنبال کلکسیون بازی نمیرید، دنبال مدال نقره و اینجور چیزا هم نمیرید. این برای کسانیه که این مقدار سرشون چیه درد میکنه، از یه مرحله گذشته دنبال چیزای خاصن، به درد سرمایه گذاری اینا نمیخورن. مبلغ سنگینم زمین، سهام، ملک. چرا؟ هر کی هر چقدر نقره و طلا داشته باشه آخر میخواد بفروشه بیاره کجا؟ یا سهام کارخونه میخره، یا زمین میگیره، یا ملک میخره، یا اینا رو آمادهشو میخره، یا میره میسازه. مقصد تمام بازارها این ستاست و مقصد تمام پولهای بزرگ در این ستاست. خواه بند گیرید، خواه هر چی صلاحه. این ویدیو صرفاً توصیه برادران است عزیزم.